भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी بابا تو چه شده؟ ها؟ سلام زنگ میزنم در میزنم چرا باز نمی کنی؟ دستشویی بودی؟ آره دستشویی بودم آره دستشویی آها که اینطور به موبایلت هم که زنگ زدم اصلا جواب ندادی. موبایل توی اتاق رو سایلنت واقعا خیلی شرمندم. چی شده؟ مشکلی پیش اومده برات؟ حالت خوبه پسرم؟ نه خیلی خوبم چیزی نیست. مطمئنی؟ بیا بیندیه بامیه مورد علاقت پسرم. مادر جانت فرستاده. ببخشید که یکم دیر آوردمش، باید با مشتری میرفتم یه خونه نشونش میدادم. نه اشکال نداره اما من غذامو خوردم. آره میذارمش تو یخچال باشه بعداً بخورش. آره خب پس من دیگه میرم. نه چای بخوریم. نه خیلی خستم، فقط برم خونه یکم بخوابم. خب نه 10 دقیقه بشین یکم حرف بزنیم بعد دیگه بیاین باشه لطفا بریم. بفرمایید چایی آماده است بدون شکر. مامان چطوره؟ مامانت که خوبه، فقط نگران توه. قراره خیلی نگران بشه، منم همینو میخوام. خیلی خوش شانسی، پا شدی رفتی. منو ببین هنوزم گیرم، نمیدونم چطوری زندگی کنم، نمیتونم تنها باشم. خب بیاین دیگه، بیاین پیش من باشه. خوبه من دیگه؟ میام پیشت، اما یادت باشه مامانت هم با همه ها. بابا من نمیخواستم از خونه برم.
مگه من خوشم میاد اینجا تنها بمونم دور از شما. خیلی به یادتونم، خیلی به یادتونم. دلم برای شما و مامان تنگ میشه، خیلی هم تنگ میشه. ولی باید چی کار میکردم؟ چاره ای نداشتم. فقط میخواستم مامان بفهمه که کارش غلطه. بماند، من پسرشم، فرقی نمیکنه. آره، هر کاری با هم کرد اشکال نداره، اصلا ناراحت نیستم. اما با کارن، با مادرش، مطمئن باشین بابا من خودم اصلا اذیت نشدم. اما وقتی مامان شروع کرد با زنای محله حرفای عجیب غریب زدن، چقدر زشته آخه. اون دختر یکیه، ناموس یکیه. برای همین گفتم باید این کار رو بکنم، مبارزه بکنم. همون سختی، همون غصه، همون احساسو به مامان بدم که بدونه. اون کارنم خدا میدونه بابا، یه بار پشت مامان حرف نزده. همیشه به هم میگه هرچی مامان بابات بهت میگن همون کار رو انجام بده، دقیقاً همونا. خداییش بگین دختری که قبل از ازدواج انقدر فکرش مثبته راجع به مامان، شما، من، خونه، محله، همچین آدمی بعد عروسی اذیت میکنه ها؟ پدر اذیت میکنه؟ واقعاً به نظر شما بعد عروسی اذیت میکنه؟ راستشو به هم بگین، حرف دلتون رو به هم بزنین لطفا. کاملا درست. راستشو بگین. برای چی اینقدر احساساتی میشه؟ اینقدر سخنرانی طولانی میکنی؟ بابا همینه دیگه. زنها از این کارا میکنن وقتی مادر میشن. من پسرمو میخوام، همینطور مادرت هم میخوادت دیگه. چند بار خواستم بهش بفهمونم اما اون فکر میکنه کارش درسته پسرم، به همین سادگی. اما خب باهاش حرف میزن. نه لازم نیست شما چیزی بهش بگید، ما قبلا چند باری با هم حرف زدیم. شما اصلا چیزی بهش نگین. تازه مگه براش فرقی هم میکنه؟ تو امروز همون کاریو کرده که خواسته. خیلی خوب باشه، من برات میتونم دعا کنم که هرچی خیرته خدا همونو برات پیش بیاره. اما به هر حال یه حرف زدن دیگه. آخه مگه چی میشه؟ فوقش غرغر میکنه دیگه، همینه دیگه. خب بکنه، مگه چیز جدیدیه؟ کل زندگی همینطوری انقدر غر زده که من گوشم پره. باشه همین کارو میکنیم ببینیم چی میشه. باشه چایتون رو بخوریم. همینم که اومدم پیشت چایی بخورم برام حسابی گرون تموم میشه پسرم. میگه فقط گفتم بامیه رو ببری، برای چی نشستی چایی خوردی باش؟ کارن؟ چرا اینترنت قطعه؟ سیگنال وایفای که خوبه. چی شده کارن؟ مامان، اگه یه درویش پیر و غریبه اسمتون رو بگه و حرف بزنه یعنی معنیش چی میشه؟ درویش پیر و غریبه؟ اون اسممو گفت و با هم حرف زد. ببینم بهت چی گفت؟ چیزی هست که صبح نگفتی؟ به خودم گفتم که صبح الکی به خاطر من نگران نباشید، ولی خودم کل روز حالم بده. خیلی خوب بگو چی گفت؟ بگو. خب اون به هم گفت بخون، گفت نماز بخون، ولی آخرش خیلی حرف عجیبی زد. چی گفت؟ اون به هم گفت که اونو تنها نذار. گفت این واسط واجبه. یعنی چی؟ من خودمم نمیفهمم مامان. یعنی من کیو تنها گذاشتم؟ شما رو؟ فؤادو؟
یا خودمو؟ ای بابا من نمیترسم. من از چیزی نمیترسم. نمیترسم. نمیذارم کسی اذیتم کنه. حتی اگه همه دنیا ضد من بشن. میخوای بیشتر اذیتم کنی؟ میخوای بیشتر اذیتم کنی باشه. آتیش میزنم خونه رو. شنیدی؟ خونه رو آتیش میزنم. اومدی خونم و وسایلم رو گرفتی. بازم منو تهدید میکنی؟ دلم میخواد تو صورتت یه چک بخوابونم آقا، اما نمیدونم چرا دستم رود بلند نمیشه. بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. دلنواز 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 دلنواز
چی شده؟ چی شده؟ سوره جنو بخون، سوره جنو بخون، سوره جنو بخون و فوت کن. تو دستم بود. تو دستم بود. زحمت 15 روزم هدر شد. هدر شد. خواهر چی کار میکنی؟ شما که میدونی ساکت شو. من به خاطر خودم نکردم. همش به خاطر خیر مردمه. میشینه که دعاها موفق بودن. فقط یه غفلتی کردم. بازم انجامش میدم. دوباره انجام میدم. اونو به قبضه در میارم. من اونو به قبضه در میارم. من میدونم که همه این کاراتون برای چیه. میخواید خودتون رو قوی کنید. دلنواز نمیتونه هیچ کاری بکنه. اون الان باید اینجا بود. اون تو قبضه من بود. اون نمیتونه. امروز داشتم میمردم. سوره جنو بخونه به فوت کن. سوره جنو بخون. بخون فوت کن. بخون. باشه بلقیس، اما آخه چرا انقدر زود؟ باشه من اصلا یه چیزی، من چایی و بیسکویت و این چیزا رو آماده میکنم. خوبه؟ خودت هم میای؟ باشه پس خوبه. فعلا خداحافظ. امشب مامان جون؟ آره دخترم، بلقیس میگفت اونا میخوان بیان، برای همین دخترم الان میان فقط آشنا بشیم، عروسی که نیست، ناراحت نشو. ولی مامان جون بازم اینقدر زود؟ آره خب بلقیس میگفت اونا امروز میخوان بیان ببینن، همین پسرشون به خاطر کارش میخواد 1-2 ماه از پاکستان بره، برای همین میخوان قبل رفتنش بیان اینجا دخترم. هرچی شما صلاح میدونید. یادت نره دخترم، فقط میخوایم ببینیمشون، آشنا بشیم، بشناسیم. زود که جواب مثبت نمیدیم. از یه چیزشون خیلی خوشم اومد کارن. به بلقیس گفتن لازم نیست هیچ کاری کنیم، اونا سرزده میان و منم ساده میگیرم. یه چایی و بیسکویت و فینگر فود و شایدم یه کباب و همین، فکر میکنم کافی باشه. خوبه؟ تو هم حاضر شو عزیزم. به این میگن مامان. چقدر حواسم بهته. امروز غذایی که دوست داری رو برات پختم، گفتم خودم برات بیارم. بعد تو اصلا این خیالت نیست، دنبال اون افریت رفتی و منو ول کردی. اصلا یادم میافتی ها؟ گریه کنی یادم میافتی فؤاد؟ منم ازت بپرسم چطوری مادرتو یادت رفت؟ خواهر
برای قبضه کردن موکل داره دوباره این دعا رو میخونه؟ آره؟ بله خانم کوچیک، امروز خواستن من پیششون باشم. دلنواز، تو نمیتونی یه کاری کنی نذاری خواهر این دعا رو بخونه؟ من چی کار میتونم بکنم خانم کوچیک؟ من خودم غلام ایشونم. میدونید که منو با دعا قبضه کردن. جون خواهر تو خطره. بله خانم کوچیک، اونم به این راحتی ها قبضه نمیشه. اونم فهمیده که خانم برای قبضه کردنش دعا میخونه. از قبل حواسش بیشتر جمعه. دلنواز، حتما یه راهی هست نذاریم که خواهر ادامه بده. چرا ساکتی؟ بگو دیگه. من همه سعیمو میکنم. سلام علیکم. ببینم فؤاد کجاست؟ خاله دکتر فؤاد امروز تعطیلم. همینجاست دیگه، تو یه اتاقی جایی؟ نه خیر، بیمارستان نیستن. اصلا بیمارستان نیست؟ یعنی کجا رفته؟ خواهر. بله آقا. بیمار تخت 16 رو ببرید بخش جراحی. چشم آقا. خاله دکتر فؤاد فردا میان. یعنی کجا رفته آخه؟ ببخشید، میخواستم بپرسم شما مادر فؤاد هستین؟ بله خودم. سلام. علیکم السلام. من دکتر امجد هستم، همکارش. اون امروز نمیاد، امروز تعطیله، خونه است. اون که خونه نیست. خونه حیدرآباده. به هم گفت که پدرش توی حیدرآباد خونه گرفته. دیگه خودتون ببینید فاصله خونه تا بیمارستان چقدره. به نظرتون ممکنه اون زود برسه؟ چی شد، شما رفتین؟ بله آقا. با اجازه خاله. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این چه قشنگه نه؟ نه این خوب نیست، یکی دیگه میگیرم. چرا خوب نیست؟ تو گفتی میخوای به سلیقه من خرید کنی. خب منم اینو میپسندم دیگه. آره گفته بودم، ولی ببین مثل مثل پیرمردا نیست. خوبه کارن، گرونه نمیتونه. اصلا هم گرون نیست. یکم سر کیسه رو شل کن دیگه. ببین چقدر خوبه، خیلی بهت میاد. کارن خیلی هم لطفاً خوبه، حراج مراج نداریم. خوشگله، برو امتحان کن. تموم. باشه. اگه کل زندگی مثل سلیقه تو لباس بخرم تو جیبم یک قرونم نمیمونه. معلومه، خودم باید برات لباس بگیرم. براست که سلیقت مزخرفه. منم موافقم، سلیقم خیلی بده، افتضاح. خفه شو، زود باش، برو بپوشش. بودو باشه بابا، دارم میرم بپوشم دیگه. ای بابا خیلی خوب، دارم میرم دیگه. باشه برو. هیچ معلوم نیست از کی قاپ بچه‌مو دزدیده اون افریته. از کجا معلوم اصلا نمیره پیش فؤاد. این دوتا هنوز دور از چشم من با همدیگه رابطه دارن. جادوی اون افریته رو خودم تمومش میکنم انشالله. فکر کنم همین خونه است. مامان همین خونه است؟ پسرم نمیدونم، ندا داره میاد، بهش یه زنگ بزن.
شماره موبایلش رو شما داری؟ ببین شاید این خانوم بدونه. ازش بپرس. باشه من میپرسم. ببخشید خانم، اینجا منزل افشان خانومه؟ از بدشانسی ما خونه بغلیه. از بدشانسی؟ چی میگید؟ همسایه ها حق به گردن دارن. الله اکبر. از دست این همسایه ها بهتر آدم بره تو جنگل بمونه، خیلی بهتره. این دوتا مادر و دختر لکه ننگ محله ما شدن. شما کی هستین ها؟ فامیلشونید؟ به قیافتون که نمیخوره. خاله ندا اومد. اوه ندا خانوم، پس که اینطور پسر منو از خونه برده، منو ازش متنفر کرده، حالا داره دخترشو شوهر میده. آره افشان خونه بغلی من زندگی میکنه، پسرتون رو آوردین از دخترش خواستگاری کنی. داره خواهر یه چیزی بهت بگم، اونا آدمای خوبی نیستن اصلا. بهتره قبل از خواستگاری تو محل تحقیق کنید که اونا چجور آدمی هن. من وظیفه داشتم بهتون بگم دیگه. حالا هر طور میلتونه، هر کاری میخواید بکنید. خوش اومدین. فقط اشتباه اومدین، در خونهشون اون طرف کوچه است. پس سوارشین تا بریم. بریم. بشین خواهر. ماشاءالله دخترم چه خوشگل شده. مامان خیلی میترسم. اوه دخترم ببین، اونا فقط دارن میان ببیننت، خبر دیگه ای نیست. اگه خوشت نیومد عذرخواهی میکنی، تمام. برای چی داره زنگ میزنه؟ ها؟ تو که دیگه بهش جواب رد دادی، دیگه مشکلش چیه؟ مامان جون من بهش جواب رد دادم، خودش داره زنگ میزنه، من چی کار کنم؟ ببین کارن دخترم، بازم فکراتو بکن، هنوز دیر نشده. اگه تو بخوای. مامان شما چرا هی پای یه موضوع جلوی من میکشین وسط ها؟ من که بهتون گفتم من عروس زنی نمیشم که پشت سر من و شما حرفای بی خود میزنه. چرا متوجه نمیشین؟ خیلی خوب مامان، بهش میگم که امروز عروسیم دیگه قطعی شده، اونم بذاره من راحت زندگیمو بکنم، اذیتم نکنه. فکر کنم اونا اومدن، من رفتم. بفرمایید، خواهش میکنم. بفرمایید. بفرما پسرم. مشکلی که نداشتین برای پیدا کردن آدرس خونه؟ البته وقتی بلقیس هست دیگه جای نگرانی نیست. یه لحظه. بفرمایید بشینید لطفاً، راحت باشید، تشریف داشته باشید. خواهش میکنم بشین پسرم. بیا دیگه. خیلی خوب، من الان میام، چند لحظه ببخشید. بودو بیا. بهت میگم بیا. چی شده؟ ببین من یه کمی دیر رسیدم، شیده اینا رو دم در خونه دیده. یا خدا، پشت سرمون که چرت و پرت نگفته؟ درست نفهمیدم، اما مامانش خیلی مشکوک به نظر میاد. معلوم نیست شیده وایساده بود به اینا چی میگفت.
به نظرم اومد اینا خیلی نگران شدن. خدا رحم کنه. نمیدونم چی گفته. آها. حالا تو بیا بریم. بیا. نه کارن، نمیتونی این کارو بکنی. چقدر لجبازی تو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. همینجا گذاشته بودم. کجا رفت آخه؟ اگه بفهمم میرم گوش فؤاد و میپیچونمش و میارمش خونه. خالد، ازت توقع نداشتم اصلا. تو نباید به من میگفتی که بچم کجا زندگی میکنه ها؟ معلوم نیست چه جور خونگی اصلا. تک و تنها نشسته اونجا. کارن، شما داری ارشد روانشناسی میگیری؟ بله، الان ترم آخرم. چرا روانشناسی؟ رشته های دیگه ای هم میتونستید انتخاب کنید. به نظر من اگه شخصیت آدم ها رو بشناسیم وقتی میخوایم باهاشون رابطه بگیریم، میتونیم رابطمون رو خیلی قوی و محکم بکنیم. در واقع توی برقراری ارتباط ما به علایق همدیگه بی تفاوتیم. که باعث میشه روابطمون به هم بخورن. دختر من خیلی باهوشه. فقطم تو درس نه، تو کارهای دیگه همیشه اول میشه. تازه امسالم تو سخنرانی انگلیسی و اردو بین اون همه شرکت کننده نفر اول شد. خب در واقع یه چیزی رو نمیدونم بگم یا نه. الان که اومدیم اینجا، خانم همسایتون یه سری حرفای عجیب و غریب در موردتون میزد. اما الان که شما رو دیدیم فهمیدیم همش اشتباه بوده. شما ماشاءالله خیلی فهیم و خوبین. به نظرم تو همه همسایه ها همیشه یه آدم حسود هست. آخه موضوع در اصل این نیست. آدما نمیتونن خوشحالی بقیه رو ببینن. ما که خیلی از اندازش خوشمون اومده. بفرما، اینم زنداداششو پسندی. ببخشید. طفلی خجالت کشید. خانم، جواب من که مثبته. بفرما. اگر جواب شما مثبته، به نظرم این چهارشنبه یه مراسم خوب بگیریم. اوه حتما. به این مناسبت چای و شیرینی میخوریم.
الو کارن کجایی عزیزم؟ چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ خوب گوش کن، حرفمو گوش بده. تو حرف منو خوب گوش کن فؤاد. من میخوام کارن ازدواج کنه با میل و خواسته خودش. اونم الان راضیه. خوب گوش کن. تو یا مامانت اگه سعی کنید ازدواج دختر منو به هم بزنید، من میدونم و شما. شنیدی چی گفتم؟ بسه، شورشو در آوردیم. شما که دیگه نمیخواین ازدواج کنید. دخترم میگه با مامانت چی کار کرده ها؟ بگو. واسه چی؟ واسه چی جلوی خانواده شوهر آینده دخترم آبروشو میبره؟ دست از این کارا بردارید. دیگه بسه. همون کاریو بکن که بهت میگم. هرچی شما بگید حضرت بیبی. از ذهن پسره حتی فکر دخترم پاک کن. دلنواز، عشقو با عشق میشه نابود کرد. دل اون پسر رو قبضه کن. واقعا حضرت بیبی؟ آره. اما من بهت اجازه میدم. قوی ترین جادو تو استفاده کن. یه کاری کن که اون پسر جز تو نتونه به کس دیگه ای فکر کنه. भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.